من دو سه تا چیز رو مطمئنم، یعنی شک ندارم از نظر تجربه ژورنالیستی و مسائلی که دارم دنبال میکنم، بی شک ایران نمیتونه اشتباه کرده باشه. یعنی بگیم که آقا یه اشتباه انسانی یه دکمه در این صد یه هواپیما و جان 170 نفر گرفته باشه. آمریکایی هم در حقیقت برای اینکه بتونن مسئله راداری رو داشته باشن و بتونن فضای ایران از نظر راداری تحت کنترل قرار بدن، دو هواپیما رو گویا در ترکیه و در اینجا که ما یادداشت کردیم در عربستان بلند میکنن که سیستم آواکس دارن. پس بنابر این باید یک آواکسی اینا در تهران داشته باشن که بتونن بخشای مرکزی رو هم داشته باشن، بهشون مخابره بشه تا بدونن موشک هایی که احتمالاً موشک کروز بوده میخواسته آمریکا بزنه به کدام اهداف دفاعی ایران بزنه. خب چون اینا میخوان حمله کنن بعد اول اهداف حساس مملکت رو بزنن. بنابراین اینجاست که بحث بوئینگ اوکراین مطرح میشه و سیستم بوئینگ های اوکراین رو آمریکا مجهز کرده به این داستان آواکس. و در حقیقت بوئینگ 755 اوکراین، میگم همه اینه که ما داریم میگیم فرضی است، این دارای یک آواکس قوی بوده که از تهران بلند بشه و مخابره کنه سیستم سیگنال کشورمون و بخشای مهم رو به آمریکا برای زدن موشک کروز به تهران. این یک فرضیه بسیار قوی است که الان دارن کارشناسا روش بررسی میکنن. الان اخباری داره میرسه که نه، اینا اصلا جلوش بخشای امنیتی جلوی بوئینگ رو گرفته بودن، شک کرده بودن به بوئینگ و میان بوئینگ رو بررسی میکنن که این آقا سیستم آواکس داره یا نه. خب مسلما آواکس در زمانی که این نشسته خاموش بوده و ما بررسی میکنیم و نیروهای امنیتی چیزی رو پیدا نمیکنن، پیمانگاه اوکراین اعتراض میکنه، داد و بیداد میکنه، بحثای بین المللی رو پیش میکشه و ما رو تحت فشار قرار میده و ما هم چیزی پیدا نکرده بودیم، فقط میخواستیم بیشتر این هواپیما بمونه که بتونیم روش بررسی کنیم. ولی با فشار داستان این مسئولین هواپیمای اوکراین ما مجبور میشیم که با وجودی که شک داشتیم اجازه پرواز بدیم. هواپیما بلند میشه و میاد سیستم آواکس خودش رو روشن میکنه. ایران دیگه مطمئن میشه که این هواپیما داره ارسال این آواکس خودش رو روشن کرده و الان کل تهران در خطره و اگه آمریکا موشک بزنه تعداد بالایی حداقل یا کشته میشن یا داستانای خودش داره یا حداقل مراکز مهم ما منفجر میشه. اینجا اون داستانیه که ایران ترجیح داده بگه که من اشتباه کردم، ولی در حقیقت اینجا افسری که نشسته اشتباه نکرده. اینو قطع میکنه و 30 ثانیه بعد مورد حمله قرار میگیره و سیستم آواکس خودش رو روشن میکنه. ایران دیگه اونجا برش مسجل میشه که آقا این میخواد با آواکس خودش رو روشن کنه، آمریکایی‌ها الان تمام اطلاعات سیگنالی رو دریافت کنن، دقیقاً بدونن مراکز حساس ما کجاست و ما رو موشک باران بکنن. خب اینجا میشه که اون افسر بین این داستان گیر میکنه، میگه اگه این مثلا آواکس روشن کنه آمریکا بزنه امکان داره هم جای حساس و هم تعداد خیلی بالاتری کشته بشن. اینجاست که آقای حاجی زاده میگه این 10 ثانیه فرصت داشته که انتخاب کنه و من تقریبا چیزی که دارم مطالعه میکنم به این نتیجه دارم میرسم که اون افسر آگاهانه برخلاف میل باطنیش تصمیم میگیره که این 170 تایی که توی هواپیما بودن و اینا در حقیقت گروگان این هواپیمای اوکراینی و آمریکا بودن بابت این نقشه شومشون که دستگاه آواکس رو روشن کنن، مجبور میشه این هواپیما رو آگاهانه بزنه بابتی که جلوی یک فاجعه بزرگتر رو بگیره.